آقا ما تامورم توغمونم تا چی خزراره جای است را است نیه خو نه ما مورم یک دف توغمونم که از این جرا است یا نیه است نه سلیب نمونم اگر راه نبود واپس مایم نمزین چرا نیه امزین جا نه نمزین چرا نیه انصبه توغ کنم ما این از اینجی بسیار خوج است رانی است از اینجی که از منی دره سیده از منی انجیر دره کی باری رانی است از اینجی بسیار خوج است یعنی بسیار خوج کستا نمیتنه بغیر رسی تا رسی نباشه کستا نمیتنه سبب بوری از دیگه لبا توخ کنی که ازی لبا را است نی است یعنی ازی لبا توخ بونی یه نزیل بم رانیه اینجی تا درخت است بالکل از اینجی رانی است یعنی اینجی کلان سنگ بلیزی کلان سنگ بال شنو هم زینجی ویدیو جور کنم اینه اینه سایز خود من معلوم میده تا درخت هم است تا بچه است آوازایش مایه تا اونا ازوله بام دست دیگر را از منی درم ده آوازای بچه مایه آوازای بچه مایه است تا بچه است از اینجا آدم سیده تا نمیتونه دیگه یعنی ای جای ٹھکانہ ماشاءالله خوب زبردست ٹھکانہ است وان علیشا دسترخوان وار کرد برای ناشته تیاری ناشته دیگه جایشم خالی براره و بزرگا آقا چیکار نی؟ چی چپا شده؟ اینا رفیقا ده اینجی فیول استوف آورده که توخ بسیار ریزه هم است کم جایم میگره دیگه بسیار بهترین چیز است چوب موب دیگه ضرورت چوب نی است که آدم چوب بیره دکو توخ این فیول استوف
این منی زیادم پیترول هم انداخته میتنه، تیل خاک هم انداخته میتنه، دیزل هم انداخته میتنه. یه نه آواز میشنویم چه خوب آوازم میده فر تو یه نه فیول استوف آقا مزدت تو رقبنا اول دار دیگه فر آدم باید آواز شنبور کنه دیگه موت آواز میده تو یه نه مشکل آواز فر آواز میده یه نه عبدالخالق دیگه امروز مورا روش کلاو منیان ولا توخنك چی موشه امروز اولدار مورا روش کلاو مونه ماشالله اولدار ماشالله خوب اشپزم است رنگین روش رنگین روش دکو رنگین روش مورا کلاو مونه امیره یک دفعه که پیترول پور کنی نه ما بین دیگ که اگر گوشت گوهم باشه پخته مونن ایره پم میزنه ایره انت پم میزنه ای بس گیس جور مونه توخین ایره انت پم میزنه ای گیس جور مونه گیس جور مونه بسو دیگه آتیش هم خود چی داغ مونه شما سنجیش گشت خوب شیم بسیار خوب اینترویو تو مثلا شاید خوب شیم ولی ویدیو ما کوشش کنه باین اتفاق ازی ویدیو واجور کو او نه او بچه کی است خاشه گرفته بال رهیه تو جوان خاشه گرفته بال رهیه چیکار مونی آقا؟ یاره من گوشت کنی خراب نشنه تاختن همینجی بیلو ده یخ جایی نه سایه آن بعض اونجا تا چوله جور میلی بخیر آن اون چوله هم جور کده چوب مو بمسته چوله جور کده اینجی آن چوب هم است حالی دیگر گیل کنی تو گا آمدی؟ مو گا آمدی شما دیگه حکم کدین که برو گا برو جای بیگر آن زیاد نفر آمد پیش رفت شما مر گفتین که پای شما صبح گا برین جای بیگر جای قبضه کو همزو ما تیز تیز آمدم جای گرفتم جای قبضه کدم بالشت آورده اون چیزا اول داره برای کرسی آورده کرسی همزو فولد والا تیاری نشته دیگه بیراره و بزرگا جایشم خالی ماشالله خوب ٹھکانه است ایدر بیتو خنجره آقا بشین نه نه اینجا میشه ها ما یه ویدیو هم جور شده رهیه یه علی شاه بسیار ساده یه دگه آن از سادگی خو میگه بارم ازنه یک علی شاه ساده یک آقای رحمت ساده آقای رحمت میگم یک علی شاه ساده یک شما ساده این بسیار ساده رنگین از کیه؟ رنگین اولدار مو رنگینی مو رنگینی مو رنگینی شما ساده این تیاری نشته دیگه بیراره و بزرگا جایشم خالی قرآن ترشده دینیه ماینی وانا این ماما استی دیگه یعنی کنه این من از کوچی اصلا کسی
چیکه ده یار؟ آره مت چیکه ده؟ این تا آوازه میدی؟ آقا را نقل کدوم چرایار ده چوردم نه چرایار یار از این جون مرده چراییه یعنی جای انجیر در بوری انجیر در اینجا میدیم و چر جای خالی پورتلی نره جای خانلی پورتلی؟ جای خانلی پورتلی کجایا؟ علیشا؟ تا؟ جای خانلی پورتلی؟ خانلی پورتلی جور کده؟ خو یار شباش موری یگو غیده منجی موری جای خانلی پورتلی موری خو یار شباش جای شمور میداد خود شمورت بال میشیش شباش یار خانلی پورتلی را او لیک بوده نه؟ گایسی لیک شده گایسی رفته ختم شده غیر احمد چی آوردی بله کو رفتی؟ والا از بال رفتم یعنی جرکنر کنده آوردم جرکنه؟ چونکه این سال بارش نشده جرکنه بسیار متبین خشک است خشک است بسیار آدم سنیزی که توق منه بسیار آدم افسوس آدم مایا توق آل شیسه نیه اگر بنده هایش گناهکار است ولایده که بس مگرم همی جڑی بوٹیا کسا مطلب ناکو د پیش خدا کسا بسیار قدر منزله دارنه از خاطرم زنا کسا خداوند کسا رحمت بلیشی در بارش نه تا کی مطلب امینا تر و تازه باشه علاوه زو یعنی کسا چارارا کسا چاراره کم کسا بای اردم یعنی توخو یعنی چارارا کسا ای بوټه چارارا کا نیرم ما کسا سمجن چزبال کنده کدم امی پیشنواری کی بارش کده اینا کم سوز کده دوباره یعنی بداشته تو خین رزا رزا تو خاطر دیگه چارارق برای چیز خوب است می بوته چارارق برای چیز خوب است ای چارارق کس از خاطری کی با انسان کی می چاتین چی بند موشه کی سلفا منه یری کی جوش میده و چی کنه مطلب بخشیزو بسیار فایده مند است علاوه از کس ازی کس گرسینگ هم تیار میشه ما بوی کدوم ما بسیار خوشبو بسیار خوشبو داره واقعا کسی بسیار خوشبو داره مو تا که چارارق خوب بوی میده این ماموتر خوب بوی میده والله چون کیش است نه دیگه ولی بسیار فایده مند است دیگه یعنی جرکنه انتهایی زیاد مفید است این جرکنه هر کسی که بارگیر میشه دیگه بخشیزو بسیار دوایه اور خصوصی که دخترو خاتونو گوشت کس فهمیدن سوراخ مننه کنه قدیم زمانه کس ایر میگریف د گوشت میزد چون که اگر هر کسی د گوشت بزنه گوشت کس فهمیدن زخم نمیشه دیگه ولی بسیار فایده مند است بسیار غیر احمد مو ترینینگ شکده نه زو پیشم یک بلوگ ما جڑی دازواله جڑی بوٹی بسیار کلو ویڈیو جور کدن دختوم قد استاد غلام رضا ما بین بوٹا کی است انتی بایوتیک بوٹا کی است انمی جرکینه است این بخش تمام گولیا کس استعمال میشه برای بسیار ناجوریا این جرکینه خوب است ما بین بوٹا این انتی بایوتیک بوٹا است اور هر چقدر کی گولیا تیار میشه تمام منیش کس امزی استعمال میشه میجاریتی مدیسن دوایی کی جور میشه ما بین ازو انمی جرکینه گډ مونه اور محکمه جنگلات کی است بله کٹائی ازی کی است پابندی زده ایرا د اردو نومان موگه نومان بله کٹائی ازی محکمه جنگلات پابندی زده دیگه بسیار مهربانی تشکر آقای رحمت بسیار مهربانی دیگه با امان خدا خوش آمدید اینا ناشوق کوپه مایا یار تو کلام دن ناشوق کوپه ما استن پسنش کیت کده ینا نوش جان چای سوز مخرین نوش جان
یار مور صلاحیت نمیزنی آقا چای سوز جور کده مور ایت صلاح نمیزنین یار ها باتورسن اینا چای سوز جور کده مور ایت صلاح نمیزنن یار یعنی بخیر واپسی روانگی است طرف منزل علی ایدر رسید سید محمود آقا رسید آقای رحمت درو فالو منا سید محمود ایم رسید باتور حسن پس منده باتور حسن هم درو می آیا ماشالله باتور حسن دو رفیقی دیگه موز دیگر هم آیا اونا پس منده علی شاه قدی اولدار منده کدن باتور حسن یار منده کدی چڑائی بال شدیمو اون ٹھکانے مو شما رمزین جزوم کده نشان بیدم همو جایی که ششته دیمو اینه تو خزبال ویدیو جور مونم ما اینم ٹھکانے مو د تایزی درخت ششته دیمو اینه ای چڑائی را بال شدم بخی دیستم دیگ دیگ مونه باز تو این تایزی درخت ما بینی دره ششته دیمو تایزی درخت و دوی دیگه رفیق ما آوازایش مایه خودونش معلوم نمیده آواز مایه فوتو نمایه کجای این از کدام را ماین معلوم نمیدن نوها اشتن آواز نوهش مایه لیکن خودونش تبالی معلوم نمیدن مو تاختن دیگه جای نظاره کنی ایلا بار شمور نشان بیدم ایلا بیا انجیر در را اون یک گروبی دیگه در اومایه این از ما بین انجیر در را این شمور زوم کده نشان دادم یک گروبی دیگه است جوانا این در از ما بین انجیر در را ماد بال موشه ایلا با یک گروبی دیگه ای اولدار اولدار کجایی یارا این اولدار رسید اولدار رسید این اولدار زوم کدم نشان دادم کجا شد علی شاه علی شاه پس منده کجا شد این علی شاه مون آمد این بیا یار پس منده علی شاه پس منده بیا یار همت کنو یه نه علی شاه باکول جور شده باکولا وری پس ممنی آیسته آیسته مایی از این معلوم میشه که باکول جور شده پیر شدم خود چی موقع پیر شدم بیا دیگه نمیتر ماشالله خوب کوبایی معلوم میده ماشالله همزون چی که زوال بال شدی ما گفتم کدام کوبای است یه نه چند جوان دیگه در اومایا یه نه اینا دیگه گروبه نه کس نمده تبالی و مو معلوم میده یار نیه یار و آدم نیه هر چیز کی سیاست تو مگی آدم آدم نیه یار
تو با کل جور شده چیمایتم کمزور شده. اون یک گروه دیگه از اینجا که روت جور کرده از انجیر داره اونا داره وال مشنین شمور نشان بیدم. اون یک گروه دیگه از اینجا را جور کرده از ما بین انجیر داره این تبال مایه بله کوتل مایه این امیره یعنی بله کوتل موره یعنی ایرا بله کوتل موره. اون دیگه رفیقای ما پیش رفت بوری مام بوری دیگه. السلام علیکم. وعلیکم السلام. چی الاول؟ الحمدلله. جانشم جور بخیرین. یار ترافیک جام کدو من را تنگ است ترافیک جام شده خو باید ما این علی بور مینار را بیدم کی تا در راست خطرناک جایه بوری دیگه بوری بخیر بورین دیگه بخیره یه نه واپس بله کوتل بال مشیمو یه نه دو جونیر کوپی ما علی مایا ها وعلیکم السلام. اینا دو جونیر کوپی مایا یه نه یک شیشاتی سرخ پوشیده جونیر کوپی ما. او ماشاءالله جونیر کوپی ما ها چیه نام تو ساتی؟ محبوب ماشاءالله محبوب جونیر کوپی ما یه نه پسی کوتل ما دینا برو شما برین مامایم بعد تو رسن برین شما مامایم بخیره. یه نظمو رفیقا راییه دیگه یعنی اینج بله کوتل بال مشی واپسی یه نه بله کوتل علی میر سر رفیقا درو بال شده رایین. این جبالم رفیقه است یعنی جایم رفیقه است یعنی جونیر کوپی ما اینجا ششتن تکانیخ اینجا جور کردن جونیر کوپی ما. این یک گروه دیگه ایله براییه بله خرخطه این 4 نفره اینا طرف خرخطه رایین ایرا خرخطه موگه گاه که مردم از اینجی بله خر چوب می ورد بوټه می ورد خاشه می ورد ایر که ما از کونه مردم پرسان کدوم موگه اینجی تقریبا 40-50 سال پیش که در مومن آباد نصیر آباد تبالی گیس نمدد اینا در اینجی مردم از ما از اینجی بوټه و چوب می ورد گاهی لبا درختم زیاد بود دیگه امزو یک خر کی است قد پشتیره خو قاطی خطا شدد لول خوردد امزو نام از جایه خرخطه اشته ایره کونه مردم از ما مگه بوری همیتا دیگه استه طرف منزل واپس رای شده. اون بله تابی کوتل چند بچه ششته این 2 نفر اینجا ششته بله تابی کوتل